تنها فقیه عالم شیعه که 37 سال بر یک حکومت زعامت کرده ایشونه. تنها فقیه شیعه که جنگ، تبعید، زندان، ترور، شکنجه و جانبازی رو با هم تجربه کرده. همپای مردم در نهضت مبارزه کرده، کنار بسیجی ها تو جبهه جنگیده، مثل بچه های مردم بچه هاشو فرستاده جبهه. تنها رهبر جهان که 7 رئیس جمهور آمریکا رو شکست داد. رهبری که در حال حاضر در دنیا در هیچ جنگی شکست نداد. تنها رهبری که در دنیا 10 بحران رو مدیریت کرده و در دوران زعامت خودش تا به حال 7 براندازی رو برانداخته. مدیریت ایشون در ماجرای آقای منتظری، در ماجرای کوی دانشگاه، در سال 88، در سال 96، در سال 98، در سال 401، اینم اخیراً. شما در ماجرای جنگ اینو میگه امیر پوردستان گفت، فرمانده سابق نیروی زمینی هنگ کردیم همه. اینقدر شوک وارد شد به همه. کسی که ما رو بیدار کرد، کسی که ما رو احیا کرد، کسی که به این تن خسته ما روح داد، جون داد، انرژی داد و ما رو هدایت کرد، تدبیر مقام معظم رهبری و فرماندهی معظم کل قوا حضرت امام خامنه ای بود. رئیس جمهوری شده که در نصاب آرا از او بالاتر کسی رأی نیاورده. تنها رهبر دنیا که 6 رئیس جمهور مختلف رو با اندیشه‌های مختلف مدیریت کرده و اجازه نداده جریان سیاسی داخل کشور به انسداد برسه. تنها رهبر دنیا که با ملت خودش در سال بیش از 40 بار رو در رو سخنرانی میکنه و حرف میزنه. پیش‌بینی‌های درست. و اگر به فکر این باشن که در داخل کشور فتنه راه بیندازن، مثل بعضی از سالهای قبل که راه انداختن، جوابشون رو خود ملت ایران خواهند داد. صحبت‌های همه فهم، یه جوری صحبت میکنه که از استاد دانشگاه تا اون فرد عامی کاملا بیان او رو متوجه میشه. راهبردی و کاربردی صحبت میکنه. تمام کشور رو در دوران ریاست جمهوریش رفته، در دوران رهبریش رفته، سفر کرده. تنها انقلابی تراز اول انقلاب که نه خط عوض کرده نه از حال مجاهدتش کم شده. شما سیر زندگی اطرافیان و یاران امام رو ببینید، خیلی هاشون تا پایان خط تو خط امام نموندن. رهبری که 15 ساعت کار مفید در روز میکنه. این درو جوونا قفله، از 5 صبح تا 10 شب غیر از 2-3 ساعتی وسط میفهمن برای نماز و استراحت میرم، دوباره برمیگردم. کسی که در کرونا ولو یک نفره روزش تعطیل نشد. مشوق علم و پیشرفت، سند علم نانو به دستور ایشون نوشته شد. علوم لیزری، سلولهای بنیادی، علم هسته‌ای، علوم ژنتیک، فناوری‌های موشکی و هوافضا، فناوری‌های نظامی و مسئله تولید علم. کسی که با صراحت میگه باید همت شما این باشد که در دنیا به وضعی برسیم که اگر کسی بخواهد به تازه‌های علمی دست پیدا کند، مجبور باشد زبان فارسی یاد بگیره. خدا رو شکر میکنیم هم عصر با یکی از اولیاء خدا هستیم که حضور او، وجود او، سخنهای او، کنار او زندگی کردن یک امتیاز برای ما ایرانی ها حساب میشه.